حمزه چی شده؟ خب داشتم فکر میکردم من تنت میکنم. من داشتم فکر میکردم این میز که هست اینو ببرم اونور. اونجا نور خیلی زیاده و اینجا هم جا خیلی کمه. چه اینطور؟ ایده بدی هم نیست. باشه. و یه چیز دیگه، این تخت رو داشتم فکر میکردم که جاشو باید عوض کنه. موافقم، اما واسه این باید تا آخر هفته صبر کنی. واسه این که خیلی تخت بزرگیه و نمیتونی تنهایی جابجاش کنی. باشه؟ راستش من این تخت رو اصلا دوست ندارم. چرا؟ این چه بدی داره؟ خیلی هم خوبه که. خب مدلای جدید و به روز اومده. این یه ذره قدیمی شده و اون قسمت بالایش که هست یه ذره بلنده. میخوام کوتاه‌تر باشه که بتونم عکس عروسیمون رو اون بالا بزنم. ببینم این دکور مورد نظر واسه یه زوج تازه ازدواج کرده نیست؟ خب ما هم تازه عروسی کردیم مگه نه؟ خب بله درست میگی، فراموش کردم. من میدمش. و ما رو تختی هم نداریم. باید برای تختمون رو تختی داشته باشیم. راستش این پرده رنگ پرده ها رو اصلا دوست ندارم. ولی اگه تو دوست داری اصلا مشکلی نیست. هر جور تو صلاح بدونی. حاله اینجا خونه توه. هر چی دلت میخواد، هر کاری که دوست داری میتونی انجام بدی. هر کاری دوست دارم؟ آره هر چی که دوست داری. راستش من دکور پذیرایی رو اصلا دوست ندارم. وسایل معلوم نیست از کی همینجوری افتاده. سالهاست یه دکور میبینم، حس خفگی بهم میده. در واقع تو راست میگی، تکراری شده نه؟ بیا یه کاری کنیم. پارکینگ ماشین که هست اونو پذیرایی درست میکنیم، پذیرایی را میکنیم پارکینگ ماشین. متفاوت میشه. تو داری مسخرم میکنی؟ به هیچ وجه. و یه چیز دیگه، مطمئنی؟ برم؟ برو به سلامت. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.